فاطمه خانم سیره نیسته. فاطمه بکو بده. آقا حمزه میره نی با گوشی صحبتی کنن. سلام خوبی؟ سلامتی؟ فاطمه خانم کورنه؟ نه حقیقتش اون روی چه میسران دردی چه دیر اومد ده به خاطر میو شاید هم رفته بود سر کار. در موقع یه سه تا تخم 4 تا 20 تا شاگرد هم من فاطمه دیگه نیست تجربه نکنی گوشتی بیرد من قرآن قوالی جا چنه بچینه اون تو بکنی من نواسته هرچی باش صحبتی کنیم باش حرف بزنیم هیچ کاری نمونه کار خوشید شماره آده خانه روی زنجش نبید چی واسه کار نفسه کاریانه ها شماره دارم ولی تا تماسی باش بجرم تماسی بگیم نکنه باش. آقا حمزه تماس گرفتم گه من مسیره گه اومه کارش انجام داد ایست اومده چی بید باز کنیم خالی از کارانه مانه این سکار رو رفت پرسیه سلام خوبی؟ سلامتیست؟ ها موقع تستان دردی چی؟ آن نترسم بیام Ragazzi, terrece non viene, non vedi? Non mi sta qua. من تو دیدم ها من از رو بیام خون رفتم. می سردردی گرفتم بیده نترسم گفتم امروز خانه رفتم نو منگاری نمیستم رفتم. بعد چه؟ این داره اومد سه موقع زیم سه تا تخمه بیار نشد بزرگ چی خریدیم؟ نه چی خریدیم؟ این تخمه در راست کنسید. راستا گاز هم رتم حساب مادر اومد گاز رتی حساب؟ بخ مادر هر چی روزه دیروز هم آقا چومه بسی شدی بی گفتی برای بخوری نبیاد هم بخلا مادر بزرگ اومه ایرو یک دار قالی اینی چه گو مخصیه نیستم چی شا بخوری دینه یقا بخوری هیچی ما ایره ترسم که فردا هم برای ایش نداری بیاری ایزا میره خونه نبیش بره نه چی خلاص
حتی یا مادر بین اصلا خیالی یکی همزه کارش معلوم نیسته فکر کنه همش کارل منه یکی همش کارل تنه نشکل تنه خب تو سی کار چدی همه بخوایی نه بوری بره منه اینه دکونه جپوی مادر کوچیکه مغازه کوچیچه خود سب کنم خب مادرت بینی خو این مادرت بی خود نروشتی یه ذات هایی بچردی داره میسیش کنم من استخوام بخیرم نایه مالمو فرای گون بزرگی سیه و ایقا نارات و بیرون سمی آقای چرای شدی اومد ایقا نارات و بیرون گرون زشتی الان زشت دلوی آقا مادرت حرف بزنه یه چی بگو مخنون آقا تو بگم سه تا اصلا نه با ایما مشورت کنی بگو خان این کار کن مانه کن یه دفعه رفتم خواستم حقیقتش بخوری بسونم من تا جیرون با موازن اگه پینن دستبالم خالی نیکترم از اینکی یه مزدور بیام باید میگه شهید که من میگه شاده رو میگفتم یه خوری خونه میدونیم بزرگ مخلال چه نگوهش باید خوری یعنی هم بهتر و بیگرتری کنید هنوز مثل خون نیست نو چطور نیست یا مادر نیمش باید صبح لا مادرم خیلی ناراحت بود ایگه تو سی تو وسیله تریشیوری ایگه من همه زا اختیاریه داره ایگه گاز چند مصرف کنی فعلا دو تا چند رو بنده من همش گفتم گفتم بخواه همزه یارو شویلی بر مغازه یاسر دیش کنی به شو و فروش نیزن مجبوره بیا شما درست شکر الان خیلی بگو چه خیلی مادر بگو چه یا ما خون جواب پیدا تو زیاد میخواه مادر خب تو خنیسی منو چند روز با هست مادر تو نبخرم منو سلام کن اصلا دردی درسته چه منو راشته بویم نفس ما بالا نیام من شد تا صبح اینجا هر روز به روز بهتری بویم زنده دید تو شاید اونمونیه زنده بزن خدا آواز سرده درستی بومتی والا منو نوت کنم درد یه میره خوبی ها دلمه من اتصال شده و کار درد دایت نه مادرت نه چه درد دل میکنه ختم خواهد دل خطی خواه کاری کنی مثلا یه گودرم هونم زنده این نشویه و روز نخد یه ساعتی دو ساعتی الا ای تنه هم اومد جیری ده اگه همه قول نرین بیچه چنه بتینی آجام ای آرسول کنیم رفت کرسیه حتما یه مالشی سنه یا این تحصیل ها من زای هر روز یه بحانه میاد یه اخوانم مثل چند مالش سنگ یه چیز داره مسترام من زای هر روز یه بحانه میاد هر روز یه حرفی مزن من زای مادرت چه برم این حرفی لزای مادرت برم من بگم مادرت بگم همزای حرفی لزای سر کتای دسته بودیم اصلا اعتماد نکنه اصلا هیچ اعتماد ما نداره با خود باش حرف زیدیه سلام مرغای نظری همزه؟ اینا سر شده هم تا تو خوردم یه موقعی شن کپ موقع سیاه رسه اگه خواهوان سرده اینا داره الان بخونی نه نیخونمش الان بخواد زوزه بیاره زای جرمم نراره نیو بیده دلم بده خواهوان سرده سردی نزد بیا خود گول نزد
بیا تا ایت سانه درست کنیم مستعد بی بویه تو اینه چه دی؟ تو اینه چه دی؟ زمان سر که درودم چی بویه یه بنده خدای پیشمون شد رحمت خدا رفته جلش مراسم بنده چی بیم تا این شنبه آینون باید پیچه بچه که حالی سر مدت هی بیا هی بس کنه هی حرف بزنه یه تخم مرغ از کنار سید بخری؟ شما با هم اسمان 30 بار تو شاید چی خبره ایه ایره می کافته نی بوان زد باید فیچ زن بسه تنبوی خواه فیچ اونه تنبوی نه بیزنده کانو ویلکن اومده چه دیگه کارت ویلکن؟ میافروشه میینه باید روی بار بیوری باید فیچیره هم بود بگوید ها ما اگه نداریم ما غالمیم بسنم چوی خیلی ممنون نه هی هر روز مدت بیا بزنی دوامو برافتا یه چه حالی هم من نگم برای کارت مکو تو موقع نیکو بایا اون کاسه من پراتو بزنم تیتو اینم نیست خوری نون لحم این رو بخصم مادر تا بخواست میسوم بی سنری بیلی سوم بی ستا بسته؟ خود نهار خریدید؟ نه نیتام بخرم مثلا نفسم نیام ترى بومي خيب زنا بعسي تعرفه؟
تمام نونه داخل انباری بیارم یخچال بیارم خاموشه ها چه خیلی بیارم باش ترشی بیام درشی نرسیده طوری لیتر نداشته لیتا خوبه خواه خیلی ممنون شدم بیا توی بخیر بیا ممنون سینان دردikle بچه اینه من ایره قریزانه نلو گوش آخر ها من پراتو بیو تا ایتو خیلی سردمونه برمم یکی دیسترد بی آه خیلی سرده مثلا دیگه نگاه کناسش تابلمه تابلمه دیگه کنم میزنم سلام. نشونی خوبی سلامت. حالا یه لیسی دست نگوستی خدا قصد یاد که سلامه نخره. اما این کار کنی همش بیشتر به ضرر خطه. چی کاری کردم؟ اما من نپخوری دامت بی. من دیم این آخری بهتره. دیم سپاه کنسید یه روشن بود هم مغازه لازم داد. مغازه کوچیک بی بزرگ بیستیمونه. خب سوان میگوی بقیه زمین دردانی خره. میخوام برم بازگارش کنم و یه چی. زمین تازین پخش نه هیچ دیت همه چی یه چی میده تو هیچ ارزش نداره اینا همه دارم ای اما بده کار ایزنی کنم در قیامت خرامونو باشه اما کارهای همه مقصر تنه بینی تو وقتی پایین نه آیا تو برای را بوری چه فرقی که نگاه یه روشن بوی آورد چه فرقی آتی چه فرقی چی بشه بولمشون مغازه کوچیکه یه بزرگ بیستی برو هم مغازه تجسو اشیده روی نه ساعت تیم نه او جانکن یو نه همون تبور یواش درستی بود یواش حتی من یه حرفی زیت راست بو همه شد تو دیو کنی چونی خیلی چون نه چونی حتی قرار بی چگیری سر
روزه تا روزه پر روزه نه در روزه پخته یه ما بوده سر دومه رسی اون بنده خواهد خواست بیاد سر چینه مشکیسیش پیش شما چه شما چو رحمت خدا رفت خیلی هم باید سر کنید تا شنبه ده همه مرده باوش کردن لا یعدنهم مردمش لنم با خدا قسم تو خود دوری من تاریخانی که میزدی که میزدن همه ازیتی کنم دست شرماندهش دانم بگم سگه تیسته یکی مخطر پایین دیگه ایمان ما هم پایین دیگه پاپ خواهی تو کار همین سنه نصابی چیزنه و سرت همی گوی پرمخ زمینه دردم میخری خواهم بفروش من هیچ وقت الا چی سنه نده الا نصف پیله نداریم نداریم این زندشه چه هنده این دوری میدمه زمین میزنه هم زندیتی رو موسیقی خانم چی بیا همسایه تو هزار جامعه سپردم باید میام ما تی مادرلو نیتریم اینه بود من الان 75 سالی کن 80 سال میکنه چی؟ برای یکی نبیاد شده دست من ناراحته بیا بود مگر یه لغمه داشتم اول چیدام همسایم بعد شخه میکردم هیچ که نیاته ما برای بکن دامی کسی دویش کسی من اگر ما خدا هم میخواست خاتم مثل نیو درست کنسیم که خاتم شد اخلاق حتی خود یه خود هزار بارگان یادوی ناراحتی چی پیل زنی ساخصاد اون طبعا جایه خیلی اذیت نکن خطاقتی حرف نزن ناراحتون خستان این مستزه هی این بدبخت بیچاره یه جای نبداشته نیاز ساچه میتونه که اذیتش کنی یه هم یه وقت بطر یه تانه ندار هیچی ندار که دار برای مخون کلم پی گاز رت مرسام ای مستزه نماره گناه دار پی گاز مخون تصویر کرد ده چی خیلی؟ خب تو سیسه همون تصویر که وست خود زاکار راست نیکنی چه بود بیا برای برز یا برد من از راستی که می شدم سرکه زیلی من حوصله داشتم میدونی حرف نیز زده بوده چی میدونی حرف تا خرد بود من از رادتم والا راستی گو خطه قلده چیه نبیه تنه بتینه یه بلگویه تیش مرده یه بلگویه دست کاری نسمنه آدم نیستو خیا ایرت دایی هی دیمان گولی زنی یا او آقا هیتنه نسته کار نه صبح پنجه یه درون نمه شنبه هیچ نیجرم الان ده وقت دبارونو مبکومه خیلی تا کنی خیلی کنی حالا یا شد نانو بگم خدا یا شد چطور بگم خدا هم دید بارون نزدی خدایا یه دلی بگشستی همه مسلمونی ما هم گذاشتیم و ای حضره بموسر کار ای گول نمیزنیم گرانه بود درست این مردمه برام بش سلام اومه بخوام بمیرم بخوام بسایت چی داشتم بخوام بمشتی تا از اون برای بازگاهش گیری ویده من بگم نمبرش خدا خشیشی ها دانه که امونت بردیم آماده من آواج خوبی دوباره یوریم نی خیلی میشکن آهنه اگر 3 ثانیه بردیم 3 ثانیه من یه توی بماسید مادر تاب خیلی خب اگر خواستی حرف راست بزنی من خواهی چه دیگه ما ارتبو است الان این پخورین عبادازه که خواهم درارم یه سی دکنم بزار دیگه ای که چه بودم سوای کاردن همینطوری هی مادر چه همه حرفی که زنی
یه بخوری ما لا هیچ فرقی نیست که بخوری بهتر سیره دیده آقا آبرومونه بردی حرف زی آبرو چه تبردون دیلو نخواست بخوری مبلیش بشه سیسته ایگون دیلو نخواست بخوری مبلیش بخوری نه برو اون مغازه برو مغازه به ایتوامه چه؟ مغازه هی آبرو ما بردی چه زشته مادر یه چی گذشتی کنی یه چی بخشی نه با حرف بزنی باشقا ما بچی چه رو من پیاز آبرو کاره نبرد. چه تو بخوری من بلیش برو من خواه ناشته بود خوری داخل مغازه دانشو چی رفت اصلا مغازه این تنوا این او پیایی این چیه؟ مغازه نه مو واقعا شاجره سی چیده کاریتون ولی خب ما سر مو مغازه که آقا من نیترام هزینه کنم فعلا کاسبیار خوب نیستن که بخوای بخوری 4-5 میلیون پیشی بود در او بنده خدا که اینه دارم یه بزرگ نه او یه نویه نه او چه فرقی کنی به همه خود کنتابیه و یه خود زیاد مکن مادر چرا زنه دزین من تایل خارچه دید ازیتون چه دید مثل ازیتی چه دون مثل ازیتی که همین ازیت همین ازیت. جلوی گوی بخوای نسته بردی صبح همین زمین باید دیوه چه دون زمین تا خاطر زنیش که نیاته ای تو هیچ کنی ها تایلو؟ یه منو فاطمه یه تعمل تعمل برای بپرس منم به چه بدیوه چه دون چیش کنی ها تایلو؟ اینو چه حرفه چه تیزنی؟ هیچ کنی ها تایلو هیچ کنی ها فهمت؟ من اون من 80 سال میکنی 80 سال میکنی کسی تسته دست من راه نبرده نیا مادر بشه الا بیا بشی بشه یا همین طوریه هر کارش همین طوریه کارا نخوشی کنه و چیزی اصلا این خیالش هم نیسته ای خدا شد بش کن یار دختی خود هیچی نچدی دستی میکنی چی گوی تا بردن چی گوی ما بردن مادر این بنده خدا موی بخوری نخواست باید ایتون 3 سال چه ایتون داویدار چه تا چه بود لا بیدار ما خیلی ندارم میستم یه سیر گره اصلا ما خیلی ندارم اون بنده خدا خودشون تعریف دار خواست هیچی نگو آنا این نه بنده خانه بینون نه بنده نه تابونمش یعنی میخوای بدی تو رو دوستی از خوبی تو خوب دینیست اون زمان سبیلی بیا بدی الان بیا تا بلیزم نه ما بلیسی میخوام بلیز جمع نزنش شوخی ازدی و تیگو بسرد بتسین هم سرد بتسین من خوب سردمه اصلا کار مادر بزرگ نرارو من ببرن داخل هونه هدی باسه شروع من ببرن داخل هونه هی کاری کنم تسریع میکن اصلا مشکل میکن اصلا حمزه نکنی باز باره کار دیکنی و منونو نکنی باز باره کار دیکنی و منونو چی کاری دیم سرد باسی چه خالی دیم کارت انجام نیدی من خون نیترم خون خسته هم کوفته هم وای چی بیا بسینه آقا مثلا من تا کاری کنی خود چی کنی پیلت کن داری حالا یا وامی ته پیلی دیگه پرداختی من وامی نه مینی کنی چند دقیقه استوام داری کراچیان چهارم پا حساب بکن یا مغازه بغل نونتش جنسی این وام چند دیده بشه سه وام تا خواهد 10 ماده من چند دیده این سری چه دیگه خواهد دایت نهسته چندی بی خودمون میگی چندی بیخین تعاملتون یاد رفتن عملم خنه چرده هزینه 13 لون چه زیرینم حالا اجرسی بند آمدی 50 میلیون من دمایده برزی 5 نه بگم میلیون صورت نه که حداقل مادر تن روزی کن به نه یاد هیچ میکنی بره داخل سرمان نخری بره میخواد چه میکنی تا بلیت دیگه هر چند یه همسایه اینه باز داره بگیره چه تابلو میکنی
از این کسی باشی ها؟ این سبرا داخل میکنه این کسی هم باید بیا بود